سلام، باز دوباره با یه ویدیو دیگه اومدیم. میخوایم در مورد مبحث اینترتینمنت یا سرگرمی صحبت بکنیم. برای چه کاری؟ برای اسپیکینگ آیلتس یا برای اسپیکینگ مثال جنرال، اصلا اسپیکینگ برای توفل آی بی تی تست اف انگلیش از فارن لنگویج یا برای دولینگو انگلیش تست. این کانسپت اینترتینمنت برای ما خیلی مهمه و یه سری سوالا رو میخوام باش مطرح کنیم. سوال تسک فری رو داریم، پارت 3 آیلتس رو داریم و میخوایم نمونه ای از سامپل هایی از ریسپاند رو با هم دیگه بررسی کنیم و ببینیم. اگر از این سبک ویدیو خوشتون میاد، ادامه این ویدیو رو با من همراه باشین. ایمان هستم. ویدیوهای در رابطه با اسپیکینگ آیلتس ضبط میکنم. ویدیوهای مرتبط با اسپیکینگ به صورت جنرال، ویدیوهای در مورد اسپیکینگ برای تافل آی بی تی، برای دولینگو و برای کانسپت‌های مختلف زبان انگلیسی ویدیو ضبط میکنم. اگر از این سبک محتوا خوشتون میاد، لایک کنید، سابسکرایب کنید کانال منو و اینکه کامنت بذارید برای من پایین و اینکه خوشحال میشم بدونم که در مورد چه ویدیوهایی بیشتر ویدیو ضبط بکنم، چه موضوعاتی رو بیشتر بخوام کاور بکنم، شما من راهنمایی بکنید. خب سوالی که اینجا انتخاب کردم برای موضوع اینترتینمنت این هست: What are the dangers of spending too much time on online entertainment? So the question is talking about. در مورد چی داره میگه؟ داره میگه خطرات زیادی تایم گذروندن آنلاین اینترتینمنت برای سرگرمی آنلاین چه خطراتی میتونه داشته باشه. خب ما در واقع از به لحاظ آنلاین اینترتینمنت میتونیم چیا رو مثال بزنیم؟ مثلا میتونیم لایو کانسرتس رو بگیم، میتونیم لایو اکتیویتیز رو بگیم، سوشال مدیا رو میتونیم بگیم، در مورد گیمز میتونیم صحبت بکنیم، در مورد آنلاین گیمز میتونیم صحبت بکنیم. همونطور میتونیم در مورد آنلاین اینترتینمنت صحبت بکنیم، یعنی سرگرمی که آنلاین داشته باشیم. هر چیزی که مرتبط با کار آنلاین باشه و یه سرگرمی باشه برای ما حساب بیاد، میتونیم این کارو انجام. مثلا یه نفر ممکنه مکاتبه کردن با دانشگاه‌ها رو به عنوان یه سرگرمی در نظر بگیره. مثلا دائم دوست داره مثلا مکاتبه کنه با دانشگاه‌های مختلف و بتونه اپلای بگیره. یا یه نفر ممکنه آنلاین اکتیویتی رو داشته باشه، بتونه مثلا سوشال مدیاش خیلی آپدیت بکنه. یکی ممکنه آنلاین اینترتینمنتش مثلا این باشه که بره یوتیوب مثلا سرف کنه، یا بره تونتون یوتیوب بره بچرخه ویدیو ببینه، یا بره مثلا اینستاگرام بره مثلا پست‌های مختلف رو بذاره یا پست ببینه، یا بره مثلا فالو کنه افراد مختلفو. اینا میشه آنلاین اینترتینمنت. یا مثلا سبکای دیگه که شما خودتون میتونید مثال بزنید. خب برای همچین سوالی که داره در مورد خطرات زیادی وقت گذروندن به صورت آنلاین صحبت میکنه، چه چیزایی رو میتونیم بگیم؟ میتونیم در مورد این بگیم که زیادی وقت بذاریم اونجا. خب وقت زیاد وقت بذاریم نمیتونیم کارهای دیگه‌مون برسیم، ممکنه نتونیم اون وقتی که هدر دادیم رو جبران بکنیم. میتونیم بگیم که یه سری خطرات داره، مثل که مثلا ممکنه دچار سردرگمی بشیم، یا اصلا حواسمون نباشه از اهدافمون دور بشیم، یا از دیلی روتینمون دور بمونیم، از کار اصلیمون دور بمونیم، به فامیلیمون نتونیم برسیم، به خانواده مزه کافی نرسیم، یا حتی هر ایده‌ای که به ذهنتون میرسه باعث بشه فکر کنید به خطراتی که در واقع آنلاین اینترتینمنت برای شما به وجود میاره. هر کاری که شما رو آنلاین بخواید انجام بدید که مستلزم این هست که زمان خیلی زیادی از شما بگیره. مثلا فرض کنید نوشتن یک ایمیل شاید خیلی از شما زمان نگیره، ولی نشستن پای بازی آنلاین خیلی از شما زمان بگیره. مثلا حواست نباشه 4 ساعت 5 ساعت 6 ساعت مثلا در مورد یه آنلاین گیم مثلا شما داری باش داری بازی میکنی و اصلا متوجه نمیشید، که متوجه گذر زمان نمیشید به هیچ عنوان. من میتونم اینا رو به صورت مثال بیارم به صورت انگلیسی که جواب این بگم. What are the dangers of spending too much time on online entertainment? Well, I would definitely say that there are so many online entertainment such as video games. So one of them is the video games. And I know that how it is important just to spend your time wisely. Or maybe if you wanted to manage your time, if you wanted to control the time that you were spending, not to compensate it later, or maybe if you wanted to come back to your daily routine, if you wanted to maybe spending time to your family, if you perform just too much online entertainment, maybe you can have less time for your family, or maybe you can have less time for your other friends, or maybe for like the gathering or for celebrations, or so many things and factors and parameters. اینطوری میتونید یه پاسخ نسبتا قوی‌تری رو ارائه بکنید و سعی کنید به تمپلیت‌هایی که توی جلسات قبلی هم بهتون توضیح دادم، مثل تمپلیت اسپیکینگ اباوت، اون رو سعی کنید که مثلا توی مثلا این سوالا استفاده بکنید. مثلا میتونیم چطوری بگیم میگیم speaking about the dangers of spending too much time on online entertainment has been an issue about which there has been considerable hostile debate, strongly believe. و اون تیکه آخرش میگه I strongly believe، یعنی بر این باور هستم. و حالا طبق ویدیوهای قبلی که من ضبط کردم که شما میتونید ببینید توی پلیلیست میذارم، میدونید که speaking about یعنی صحبت کردن درباره. speaking about dangers of spending too much time on online entertainment یعنی صحبت کردن در مورد خطرات زیادی تایم گذاشتن آنلاین اینترتینمنت
موضوع چالش برانگیزیه که من میخوام اینو در واقع توضیح بدم. یعنی این رو به این صورت میگیم که speaking about dangers of spending too much time online entertainment has been an issue about which there is a considerable hostile debate. بعد در ادامه میتونیم بگیم که I can pinpoint the dangers of spending too much time, for example, on social media, on Instagram, on YouTube, on just when you're surfing the internet, or maybe if you're just go for dating or for just websites, or maybe if you're just working or maybe just playing games, online games. These things may limit your time because maybe you don't have enough time to spend with other people, or maybe you should actually be very thoughtful about this. یعنی میخوام بگم که باید خیلی مراقب باشین، حواستون باشه که واژه thoughtful به معنی مراقب یا مثلا به معنی مثلا خیلی با تفکر، کسی که مثلا خوب فکر. سوال بعدی داره میگه is entertainment these days better than in the past because of the technology? The technology، ببینید تکنولوژی با اینترتینمنت داره ترکیب میشه، ادغام میشه با هم دیگه توی سوال و داره سوال میپرسه که اینترتینمنت با تکنولوژی چطوری با هم دیگه میتونه توی سوال قرار بگیره و داره سوال میپرسه که آیا اینترتینمنت یا سرگرمی ها امروزه خیلی بهتر هست نسبت گذشته به خاطر تکنولوژی، که ما میتونیم ریسپاندی رو ارائه کنیم که مبتنی بر تکنولوژی و اینترتینمنت باشه. چطوری میتونیم بگیم که the entertainment these days have been better. حالا چون اینترتینمنت به صورت خودش مفرد هست میتونیم بگیم has been better. اگه میخوایم بگیم entertainments میتونیم بگیم have been better. Entertainments recently these days have been better comparing to the past because of the advent of the technology, because if we wanted to compare these things میخوام مقایسه کنم، میخوام بگم که آقا الان مثلا لپتاپ داریم، تبلت داریم، نمیدونم موبایل داریم و خیلی دیوایس تکنولوژی بیس داریم، ولی اینکه مثلا تو گذشته ها مثلا 20 سال 30 سال پیش 2 تا دکید 3 تا دکید قبلتر، دهه قبلتر ما همچین تکنولوژی نداشتیم. یه نفر پای کامپیوتر باید میشست و بعد دائم کار می‌کرد. میتونیم اینجوری بگیم، میتونیم بگیم که for example 20 years ago or maybe 30 years ago, 2 decades ago, we were actually very limited, and our access things or maybe our devices were very limited. We only had just a computer. People were used to actually perform using their computer, and also their accessibility to the internet was very limited, so there was no such a access to the internet. The speed of the internet was very slow, and there were no online activities that you can perform. But recently, due to the advent of the technology, پس میگیم اخیراً با توجه به advent تکنولوژی، یعنی با توجه به پیشرفت‌های تکنولوژی. Due to the advent of the technology, recently we can see that we have laptops, we have cell phones, we have tablets, we have so many online devices, we have VR headsets, and so many things that we can actually use them to have better access to the internet and also better access to the technology, and we can have more fun, we can have more entertainment, we can have more online activities, we can have more online games, and the accessibilities to the online games have been better and better. For example, حالا میتونید یه مثال هم بزنید. For example, if I wanted to pinpoint about the VR technology or VR headset, recently you can see you can play games using your hands or your foot or maybe your head, your body, or with so many factors and parameters, and also so many dedicated things that you can actually play comparing to the previous generations that you couldn't actually perform, that you were only limited to the joysticks or maybe you were limited on the keyboard. اینطوری میتونیم بگیم که فقط مثلا به کیبورد مثلا متکی بودین، یا فقط مثلا جویستیک استفاده میکردین، یا خیلی امکانات براتون کمتر بودن و نمیتونستین از امکانات بیشتری رو استفاده بکنین. سوال بعدی رو ببینیم. این سوال داره میگه که let's now discuss entertainment in your country. خب اول یه توضیح داره میده اگزامینر که میگه آقا ما داریم در مورد انترتینمنت توی کشورتون صحبت کنیم. Are there a lot of places in your country for young people to go out? میگه مکان‌های زیادی وجود داره آیا توی کشورتون برای افراد جوان که بخوام برن بیرون؟ مثلا یه مثال داده، پوزیشن نگاتیو رو گرفته. میگه نه، استرالیا جاییه که Australia would have to be one of the world's most boring countries because there is no much variety in nightlife. The only choice is to go get drunk in the pub really. میگه استرالیا مثلا جاییه که مثلا یکی از خسته کننده کشورهای مثلا دنیا. حالا داره مثال میزنه اینجا. یا حتی میتونید پوزیشن مثبت رو بگیرید، یه پوزیشن یس رو بگیرید، یه پوزیشن مثلا به صورت نگاتیو نباشه، به صورت سپورتیو باشه، به جای نگاتیو سپورتیو بگیم، سپورتیو. تلفظش هم هست supportive. Yes, compared to the other countries around the world, Australia is a surprisingly lively place with lots of choices for indoor and outdoor entertainment. داره میگه آره در مقایسه با کشورهای دیگه تو کل جهان، استرالیا یه کشوری که به صورت خیلی بالقوه، حالا یا سورپرایزینگلی به صورت خیلی جالب مثلا جاییه که انتخابات خیلی زیادی برای فعالیت داخل و خارج از خونه داری.
ایندور اند آوتدور، یعنی ترکیبی از ایندور و آوتدور رو استفاده کرده که خیلی میتونه کمک کنه. ایندور اکتیویتیز and also outdoor activities entertainment. بریم سوال بعدی رو ما هم دیگه مرور کنیم. What kinds of live entertainment are popular in your country? You can ببینید سوال داره میگه که what kinds of live entertainment، در مورد live entertainment صحبت میکنه. پس ما سعی میکنیم کیورد استخراج کنیم از توی سوالمون. پس دقیقاً گوش میکنیم، یعنی گوشمون حواسمون هست، گوشمون داره تیز شده برای اینکه بشنوه اون کلمات کلیدی رو. کلمات کلیدی چیه؟ مثل یک لایو انترتینمنته و اینکه میخواد بگه که popular in your country، یعنی توی کشور خودتون خیلی مرسوم هست، خیلی متداوله. در جواب اومده چی گفته؟ You can always see people like street performers, buskers and artists, especially in the big cities. داره میگه که همیشه میتونی ببینی تو خیابون مثلا پرفورمنس کسایی که مثلا یه دفعه بیرون خیابون دارن گیتار میزنن یا مثلا دارن چه میدونم با کیبورد دارن موزیک میزنن، یه دسته گروهی مثلا اومدن دارن موزیک میزنن، بهش میگن پرفورمرز، که دیگه تو الان همه جا دیگه میبینیم دیگه شهرهای بزرگ. especially in the big cities. خودش هم داره اشاره میکنه مخصوصا توی شهرهای خیلی بزرگ. یا مثلا داره میگه young people enjoy going to the rock concerts. به کنسرت‌های راک میرن مثلا افراد خیلی جوان. older people like to see the performances at Sydney Opera. به اپرای سیدنی مثلا میتونن پرفورمنس های اپرای سیدنی رو ببینن، خیلی دوست دارن ببینن. Opera house such as the symphony orchestra. مثلا ارکستر، مثلا رهبر ارکستر مثلا سمفونی، یه همچی چیزی. حالا من خیلی اطلاعاتم توی زمینه موسیقی اینا نیست، ولی دارم کلی اشاره میکنم. مثلا ببینید یه همچین ریسپاندی میتونه اسکور نسبتا قوی رو بیاره، چون شما دارید در مورد موزیک صحبت میکنید. مثلا بحث لایو انترتینمنت هست، اپرا هاوس هست، نمیدونم سیدنی اپرا هاوس هست، سیمفونی هست، ارکسترا هست، اینا همه کمک میکنه. راک کانسرت هست، اصلا بحث کانسرت هست که نمیگیم کنسرت، میگیم کانسرت. اینا همه کمک میکنه که اسکور خیلی قوی تری رو داشته باشیم. و یه تمپلیت هم به عنوان اسلاید آخر میخوام بهتون آموزش بدم که میگه که if I were asked to answer such question I would definitely say blah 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 blah. این بلا بلا یعنی مثلا فلان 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 هر چیزی میخوام بگم. If I were asked to answer such question I would definitely say، یعنی اگه من همچین سوالی ازم پرسیده بشه من قطعا اینو میگم. در مقایسه مثلا با این سوالی که داریم میتونیم اینطوری بگیم what kinds of live entertainment are popular in your country. If I were asked to answer such question I would definitely say that Sydney Opera House are available and there are so many performances that older people can actually see and can experience as the symphony orchestra. مثلا اینطوری میتونیم یه پاسخ شبیه این رو ارائه کنیم. یادتون نره که منو لایک کنید، خوشحال‌تر میشم که سابسکرایب کنید چنل من رو و اینکه برام کامنت بذارین پایین و بهم بگین که من چطوری میتونم ویدیوهای بهتری رو بسازم و یه کاری بکنم که ویدیوهای مرتبط‌تر بسازم و بدونم که شما نظرتون چیه. و اینکه زنگوله رو هم اگر بزنید میتونه ویدیوهایی که براتون در واقع میاد توی نوتیفیکیشن ویدیو براتون میاد که هر وقت من ویدیو جدید ضبط بکنم بلافاصله براتون میاد و میتونید به ویدیو مراجعه کنین و ویدیو رو ببینید. مراقب خودتون باشید. خوشحال شدم. فعلا خدا نگهدار.